فصل 4. اثر دارونما در بدن. در یک روز خنک از ماه سپتامبر سال 1981 گروهی متشکل از 8 مرد 70 و چند ساله سوار ون شدند و مسیر 2 ساعته‌ای را به سمت شمال بوستون پیمودند تا به صومعه‌ای در پترزبورگ نیوهمپشایر رسیدند. آنان قرار بود به مدت 5 روز در آنجا زندگی کنند و تظاهر کنند که دوباره جوان شده اند یا تصور کنند که دست کم 22 سال جوانتر شده اند. این تحقیق را گروهی از پژوهشگران به رهبری دکتر الن لنجر، روانشناس دانشگاه هاروارد ترتیب داده بودند و قرار بود 1 هفته بعد گروه 8 نفره دیگری از مردان سالخورده را در همان مکان گرد هم بیاورد. از گروه دوم یعنی گروه شاهد خواسته شد که مدام به یاد بیاورند که 22 سال جوانتر هستند، اما تظاهر نکنند که جوان شده اند. وقتی مردان گروه اول به صومعه رسیدند، با انواع و اقسام سرنخهای محیطی مواجه شدند که به آنها کمک می‌کرد جوانیشان را بازسازی کنند. نسخه های قدیمی از مجله های لایف و استاردی ایونینگ پست در اختیارشان قرار گرفته بود. فیلم ها و برنامه های پرطرفدار سال 1959 برایشان پخش می شد و آثار پریکوما و نوت کینگ کول را از رادیو گوش می کردند. همچنین در مورد مسائل کنونی نیز حرف می زدند. مثلا در مورد به قدرت رسیدن فیدل کاسترو در کوبا، دیدار نیکیتا خروشچف رهبر روسیه از ایالات متحده آمریکا و حتی دستاوردهای میکی منتل ستاره بیسبال و فلوید پترسون از بزرگان رشته بوکس. تمام این عناصر با هوشمندی تمام چنان طراحی شده بودند که کار را برای آنها آسان‌تر نمایند تا بتوانند تصور کنند که واقعاً 22 سال جوانتر شده‌اند. بعد از هر دوره 5 روزه محققین چندین شاخص را اندازه‌گیری و آنها را با شاخص‌های قبل از تحقیق مقایسه می‌کردند. بدن هر دو گروه از نظر فیزیولوژیکی جوانتر شده بود، یعنی هم از نظر ساختاری و هم از نظر عملکردی. اما افراد گروه اول که تظاهر می‌کردند جوانتر شده اند بسیار بیشتر از گروه شاهد که فقط تجدید خاطره کرده بودند بهبود پیدا کرده بودند. محققین متوجه شدند که قد، وزن و طرز راه رفتن این افراد بهبود پیدا کرده است. کمر آنها صافتر شده بود و در نتیجه قدشان افزایش پیدا کرده بود. آرتروز آنها فروکش کرد و در نتیجه هم انعطاف پذیری مفاصلشان افزایش یافت و هم طول انگشتانشان بیشتر شد. حافظهشان قوی‌تر شد و در آزمون‌های شناختی نمره بهتری کسب کردند. نمره گروه اول 63% و نمره گروه شاهد 44% افزایش پیدا کرد. این افراد در طی این 5 روز در مقابل چشمان پژوهشگران عملاً جوانتر شدند. لنجر میگوید در پایان تحقیق من با این پیرمردها فوتبال بازی می کردم. البته فوتبال تاچ بود، اما بالاخره فوتبال بود دیگر و برخی از آنها دیگر نیازی به عصا نداشتند. این اتفاق چگونه افتاد؟ واضح است که این مردان توانسته بودند مدارهایی را در مغزشان روشن کنند که هویت 22 سال قبلشان را به آنها یادآوری می‌کرد و سپس به طرزی جادویی شیمی بدنشان نیز به آن واکنش نشان داد. آنها فقط احساس نمی‌کردند که جوان شدند، بلکه همانطور که تمام اندازه‌گیری‌ها نشان می‌داد جسم آنها نیز جوانتر شده بود. این تغییر فقط در ذهن آنها نبود بلکه در بدنشان نیز بود. اما چه اتفاقی در بدن آنها افتاد که منجر به چنین دگرگونی‌های جسمی حیرت انگیزی شد؟ دلیل بروز تغییرات قابل اندازه‌گیری در ساختار و عملکرد جسم این پیرمردها چه بود؟ پاسخ در ژن‌های آنان نهفته است که چندان هم که شما فکر می‌کنید تغییر ناپذیر نیستند. پس اجازه بدهید در این قسمت به بررسی ژن‌ها و نحوه عملکرد آنها بپردازیم. شرح DNA. نردبان یا زیپی را تجسم کنید که به شکل مارپیچ در آمده باشد. اکنون شما تصور خوبی از شکل دئوکسی ریبونوکلئیک اسید یا همان DNA دارید. DNA در هسته تمام سلول‌های زنده بدن ما ذخیره شده است و حاوی اطلاعات یا دستورالعمل‌های خامی است که کیستی و هستی ما را شکل می‌دهد
البته به زودی خواهید دید که این دستورالعمل‌ها نوعی نقشه تغییر ناپذیر نیستند که سلول‌های ما مجبور باشند در تمام طول عمر ما از آن تبعیت کنند. هر نیمه مارپیچ DNA شامل اسیدهای نوکلئیک مکملی است که جفت‌های بازی نامیده می‌شوند و تعدادشان در هر سلول به 3 میلیارد می‌رسد. ژن‌ها دسته‌هایی از توالیه‌های دراز اسید نوکلئیکی هستند. ژن‌ها ساختارهای کوچک منحصر به فردی هستند. اگر DNA هسته یک سلول بدن را بیرون بیاوریم و از دو طرف آن را بکشیم تا پیچ و خم‌هایش از هم باز شود، طول آن به حدود 1.8 متر می‌رسد. اگر DNA تمام بدن را بیرون بیاوریم و آنها را به هم وصل کنیم، طول آن به اندازه 150 برابر مسیر رفت و برگشت بین زمین و خورشید خواهد بود. اما اگر تمام DNA جمعیت 7 میلیاردی کره زمین را بیرون بیاوریم و آن را مچاله کنیم، در فضایی به اندازه یک دانه برنج جای میگیرد. DNA ما با استفاده از دستورالعمل‌هایی که در هر یک از توالیه‌هایش ذخیره شده است، پروتئین تولید می‌کند. واژه پروتئین از ریشه یونانی پروتاس به معنای فوق‌العاده با اهمیت مشتق شده است. پروتئین ها مصالح خامی هستند که بدن ما با استفاده از آنها ساختارهای سه‌بعدی منسجمی آناتومی جسمانی ما را می سازد. همچنین عملکردها و برهمکنش‌های پیچیده فیزیولوژی بدن نیز بر پروتئین ها استوار است. می توان گفت بدن انسان نوعی ماشین پروتئین سازی است. سلول های عضلانی آکتین و میوزین می سازند. سلول های پوست کلاژن و الاستین می سازند. سلول های ایمنی آنتیبادی می سازند. سلول های تیروئیدی تیروکسین می سازند. سلول های چشم کراتین می سازند. سلول های مغز استخوان هموگلوبین تولید می کنند و سلول های پانکراس آنزیم های مانند پروتئاز، لیپاز و آمیلاز را تولید می کنند. تمام عناصری که در این سلول ها تولید می شوند پروتئین هستند. پروتئین ها سیستم ایمنی ما را کنترل می کنند. غذایمان را گوارش می کنند. زخم هایمان را ترمیم می کنند. واکنش های شیمیایی را کاتالیز می کنند. انسجام ساختاری بدن را حفظ می کنند. مولکول های فوق‌العاده‌ای برای ارتباط بین سلولی فراهم می کنند و بسیاری کارهای دیگر. خلاصه اینکه پروتئین ها بیان حیات و سلامت بدن ما هستند. به این شکل نگاه کنید تا درک ساده ای از مقوله ژن به دست بیاورید. این شمای بسیار ساده ای از سلول است که در آن DNA در داخل هسته ذخیره شده است. اگر ماده ژنتیکی را به صورت رشته‌های جداگانه در بیاوریم، به شکل یک زیپ یا نردبان پیچ خورده دیده می شود که مارپیچ DNA نام دارد. پله‌های نردبان نوکلئیک اسیدهایی هستند که با هم جفت شده اند و رمزهایی هستند که پروتئین‌ها از روی آنها ساخته می شوند. توالیه‌های مختلف رشته DNA ژن نامیده می شود. وقتی ژن بیان می شود، پروتئین به وجود می آید. سلول‌های مختلف بدن پروتئین‌های مختلفی را به منظور حفظ ساختار و عملکرد خود تولید می‌کنند. تا 60 سال پس از آنکه دکتر جیمز واتسون و دکتر فرانسیس کریک مارپیچ دوگانه DNA را کشف کردند، دگمای مرکزی که واتسون آن را در سال 1970 در نشریه نیچر مطرح کرد، این که ژن‌ها همه چیز را تعیین می‌کنند، همچنان یکتازی می‌کرد. و وقتی گاه و بیگاه شواهدی در نقض این دگما از اینجا و آنجا سر برمی آورد، محققین معمولاً آنها را به مرتبه ناهنجاری‌های این سیستم پیچیده تقلیل می‌دادند و آنها را نادیده می‌گرفتند. اکنون حدود 40 سال از زمان معرفی مفهوم جزم‌گرایی ژنتیکی می‌گذرد و این مفهوم همچنان ذهن عموم را در تسخیر خود نگاه داشته است. بیشتر مردم این باور اشتباه را پذیرفتند که تقدیر ژنی ما از قبل تعیین شده است و اگر ما ژن‌های نوع خاصی از سرطان، بیماری قلبی، دیابت و یا بیماری‌های دیگر را به ارث برده باشیم، هیچ کنترلی روی آن نخواهیم داشت. درست همانطور که روی رنگ چشم و شکل بینیمان کنترلی نداریم. البته بگذریم از قضیه لنزهای تماسی و جراحی پلاستیک. رسانه‌های خبری مدام در گوش مردم می‌خوانند که فلان ژن عامل فلان بیماری و ناهنجاری است و به این ترتیب این مفهوم را تقویت می‌کنند. آنها این باور را در ذهن ما ایجاد کردند که قربانی بیولوژیمان هستیم و ژن‌ها حرف آخر را در زمینه سلامتی، تندرستی و شخصیت ما می‌زنند و حتی به ما می‌گویند که ژن‌ها برهم‌کنش‌های انسانی، روابط بین فردی و آینده‌مان را نیز تعیین می‌کنند. اما آیا میتوان گفت که کیستی و کارهای ما جزء ویژگی‌های مادرزادیمان هستند؟
مفهوم جزمگرایی ژنی عمیقاً در فرهنگ ما ریشه دوانده است و ژن‌هایی را برای اسکیزوفرنی، همجنسگرایی، رهبری و غیره به ما معرفی می‌کند. تمامی اینها باورهایی کهنه‌اند که بر اساس اخبار دیروز شکل گرفتند. اولاً برای مثال هیچ ژنی برای خانش پریشی، اختلال نقص توجه، ADD یا اعتیاد به الکل وجود ندارد. بنابراین اینطور نیست که هر بیماری و هر تفاوت جسمانی به یک ژن ارتباط داشته باشد. ثانیاً کمتر از 5% جمعیت کره زمین از بدو تولد به بیماری‌های ژنتیکی مبتلا هستند، مانند دیابت نوع 1، سندروم داون یا کمخونی داسی شکل. 95% دیگر تنها به واسطه سبک زندگی و رفتارهایشان به این بیماری‌ها مبتلا می‌شوند. همچنین باید روی دیگر قضیه را نیز ببینیم. اینطور نیست که هر کسی که ژن مربوط به یک بیماری مثلا آلزایمر یا سرطان سینه را داشته باشد حتما به آن مبتلا شود. نباید ژن‌ها را تخم‌هایی تصور کنیم که بالاخره یک روز جوجه‌ای از آنها در خواهد آمد. به هیچ وجه اینطور نیست. مسئله مهم این است که آیا ژنی که ما در بدنمان داریم تاکنون بیان شده است و آیا کارهایی که ما انجام می‌دهیم ممکن است این ژن را روشن و یا خاموش کنند؟ پس از آنکه دانشمندان بالاخره توانستند نقشه ژنوم انسان را تهیه کنند، نگرش ما نسبت به ژن‌ها به شدت دچار تغییر شد. در سال 1999 در ابتدای این پروژه محققین انتظار داشتند که تا پایان پروژه 140,000 ژن مختلف را در بدن انسان کشف کنند. شاید بگویید این عدد از کجا آمده است؟ می‌دانیم که ژن‌ها پروتئین می‌سازند و یا بر ساختن آن نظارت می‌کنند و بدن انسان 100,000 پروتئین مختلف تولید می‌کند، علاوه بر 40,000 پروتئین تنظیمی که برای ساخت پروتئین‌های دیگر مورد نیاز هستند. دانشمندان پروژه ژنوم انسان انتظار داشتند که به ازای هر پروتئین یک ژن پیدا کنند، اما در سال 2003 زمانی که پروژه به پایان رسید با حیرت و شگفتی متوجه شدند که بدن انسان تنها 23688 ژن دارد. از منظر دگمای مرکزی واتسون، این تعداد ژن نه تنها برای ایجاد و حفظ عملکرد بدنهای پیچیده ما کافی نیست، بلکه حتی برای حفظ عملکرد مغز هم کافی نیست. اگر این اطلاعات در ژن‌ها ذخیره نشده است، پس اطلاعات لازم برای ساخت این همه پروتئین و حفظ حیات از کجا می آید؟ نبوغ ژن‌ها. پاسخ این پرسش منجر به پیدایش ایده جدیدی شد. ژن‌ها به صورت نظاممند با یکدیگر همکاری می‌کنند، یعنی در آن واحد در درون سلول ژن‌های زیادی بیان یا سرکوب می‌شوند. ترکیب ژن‌هایی که در یک لحظه روشن هستند، همه پروتئین‌های مورد نیاز برای حیات ما را تولید می‌کند. رشته ای چراغ چشمک زن را بر روی درخت کریسمس تصور کنید که در یک لحظه بعضی از آنها روشن و بعضی دیگر خاموش می‌شوند. یا منظره آسمان شهر را در هنگام شب در نظر بگیرید که چراغ اتاق‌های مختلف هر خانه در طول شب خاموش یا روشن می‌شود. البته این اتفاق به صورت تصادفی نمی‌افتد. تمام ژنوم یا رشته DNA در هر لحظه به شیوهی به هم پیوسته و در قالب یک رقص دست جمعی هماهنگ از کار بقیه بخش‌ها خبر دارد. انسجام عملکردی هر اتم، مولکول، سلول، بافت و سیستمی در بدن فرد با حالت وجودی ارادی یا غیر ارادی شخص همسط است. بنابراین میتوان گفت محیط بیرون سلول ها که گاهی به معنای محیط داخل بدن، حالت وجودی عاطفی، زیستی، عصبی، ذهنی، انرژیایی و حتی معنوی فرد و گاهی نیز به معنای محیط بیرون بدن، آسیب، دما، ارتفاع، سموم، باکتری ها، ویروس ها، غذا، الکل و غیره است میتواند ژن‌ها را فعال، روشن یا غیر فعال خاموش کند. در واقع ژن‌ها بر اساس نوع محرکی که میتواند آنها را روشن و خاموش کند دسته‌بندی میشوند. برای مثال ژن‌های وابسته به تجربه یا ژن‌های وابسته به فعالیت زمانی فعال میشوند که ما تجربیات بدیعی کسب کنیم، اطلاعات جدیدی را یاد بگیریم و در حال شفا یافتن باشیم. این ژن‌ها با سنتز پروتئین‌ها و پیک‌های شیمیایی مختلف به سلول‌های بنیادی دستور می‌دهند که به سلول‌های مورد نیاز تبدیل شوند و بدن را شفا دهند. جلوتر در مورد سلول‌های بنیادی و نقش آنها در شفا یافتن سخن خواهیم گفت. ژن‌های وابسته به حالت رفتاری در زمان انگیزش عاطفی، استرس یا سطوح مختلف هوشیاری از جمله رویاپردازی فعال می‌شوند. این ژن‌ها بین افکار و بدن ما پیوند ایجاد می‌کنند، یعنی این ژن‌ها پیوند میان ذهن بدن هستند.
این ژن‌ها نشان می‌دهند که ما می‌توانیم در حالت‌های ذهنی و جسمی خاصی که سبب افزایش سلامتی، انعطاف جسمی و بهبودی می‌شوند، بر سلامتیمان اثر بگذاریم. امروزه دانشمندان بر این باورند که ممکن است بیان ژن‌های ما به صورت لحظه به لحظه در حال تغییر باشد. تحقیقات نشان می‌دهد که افکار، احساسات و فعالیت‌های ما، یعنی انتخاب‌ها، رفتارها و تجربیاتمان، اثر قابل توجهی بر شفا و بازسازی بدنمان می‌گذارند. درست همانطور که پیرمردهای تحقیق صومعه مشاهده کردند. بنابراین ژن‌های شما از تعاملاتتان با خانواده، دوستان و همکاران، فعالیت‌های معنوی، عادت‌های جنسی، میزان ورزش و نوع مواد شوینده مورد استفاده تان تأثیر می‌پذیرند. تحقیقات جدید نشان می‌دهد که حدود 90% ژن‌ها با سیگنال‌های دریافتی از محیط همکاری می‌کنند و اگر بگوییم تجربیات ما بر تعداد زیادی از ژن‌هایمان اثر می‌گذارند، آنگاه می‌توان گفت که سرشت ما از پرورشمان تأثیر می‌پذیرد. حال چرا از قدرت این ایده ها استفاده نکنیم و با هر آنچه در توان داریم به افزایش سلامتی و کاهش وابستگیمان به نسخه پزشک نپردازیم؟ دکتر ارنست روسی در کتاب سایکوبیولوژی بیان ژن میگوید حالت ذهنی سابژکتیو ما، رفتارهای دارای انگیزه خودآگاه و درک ما از مقوله اختیار میتواند بیان ژن‌ها را تغییر داده و سلامتیمان را افزایش دهد. بر اساس اندیشه‌های علمی جدید، افراد می‌توانند در یک نسل واحد ژن‌های خود را تغییر دهند. فرایند تکامل ژنتیکی می‌تواند هزاران سال به طول بیانجامد، اما تغییر رفتار یا کسب تجربیات بدی می‌تواند ظرف چند دقیقه بیان ژن را تغییر دهد و این تغییر می‌تواند به نسل بعدی منتقل شود. نباید ژن‌ها را لوح‌های سنگی در نظر بگیریم که تقدیرمان با آداب و تشریفات خاصی روی آنها حک شده است، بلکه باید آنها را انبارهای پر از اطلاعات رمزنگاری شده و یا کتابخانه‌های بزرگی در نظر بگیریم که در داخل آنها امکانهای زیادی برای بیان پروتئین‌ها وجود دارد. اما اینطور نیست که ما بتوانیم مانند شرکت‌ها جنسی را از انبار بیرون بیاوریم و از این اطلاعات ذخیره شده استفاده کنیم. گویی ما نمی‌دانیم در این انباری چه چیزهایی وجود دارد و چگونه باید به آن دسترسی پیدا کنیم. در نتیجه تنها می‌توانیم از بخش کوچکی از موجودی‌ها استفاده کنیم. در واقع ما عملاً تنها 1.5% از DNA مان را بیان می‌کنیم و 98.5% بقیه در بدنمان به صورت نهفته باقی می‌ماند. دانشمندان آن را DNA بی مصرف می‌خوانند، اما این DNA واقعاً بی مصرف نیست. دانشمندان هنوز نحوه استفاده از این مواد را نمی‌دانند. البته می‌دانند که دست کم بخشی از آن مسئول تولید پروتئین‌های تنظیمی است. دکتر داسون چرچ در کتاب اعجوبه‌ای در ژن‌های شما می‌نویسد: واقعیت این است که ژن‌ها در تعیین خصوصیات ما نقش دارند، اما آنها را تعیین نمی‌کنند. ابزارهای آگاهی ما از جمله باورها، دعاها، افکار، نیات و ایمان اغلب بیش از ژن‌هایمان بر سلامتی، طول عمر و سعادت ما تأثیر می‌گذارند. در واقع همانطور که بدن ما چیزی نیست به جز تکه‌ای گوشت و استخوان، ژن‌های ما نیز چیزی نیستند مگر انبوهی از اطلاعات ذخیره شده. بیولوژی بیان ژن. اکنون بیایید نگاه دقیق‌تری به این مسئله بیاندازیم و ببینیم که ژن‌ها چگونه روشن می‌شوند. در واقع چندین عامل مختلف در این مسئله نقش دارند، اما چون در اینجا هدف ما پرداختن به پیوند ذهن بدن است، بحث را تا حد امکان ساده نگه می‌داریم. وقتی یک پیک شیمیایی، برای مثال یک نوروپپتید، از بیرون سلول از محیط به جایگاه بارگیری سلول وصل و از غشای سلولی رد شد، وارد هسته شده و در آنجا با DNA مواجه می شود. این پیک شیمیایی یا پروتئینی را دستکاری می کند و یا پروتئین جدیدی به وجود می آورد. سپس سیگنالی که با خود حمل می کند به اطلاعات داخل سلولی ترجمه می شود. سپس از طریق یک پنجره کوچک وارد هسته سلول می شود و بسته به اینکه محتوای پیام پروتئین چه باشد، در داخل هسته به دنبال کروموزوم خاصی. کروموزوم تکه‌ای از DNA پیچ خورده است که ژن‌های زیادی را در خود دارد. می گردد. درست همانطور که شما در قفسه های کتابخانه تان دنبال کتاب خاصی می گردید. هر یک از این رشته ها با آستینی پروتئینی پوشیده شده است که بین اطلاعات موجود در رشته DNA و بقیه محیط داخل سلولی هسته نقش نوعی فیلتر را بازی می کند. برای اینکه رمز DNA انتخاب شود، باید این آستین کنار برود یا باز شود تا DNA آشکار شود. درست همانطور که وقتی کتابی را از قفسه برمی‌دارید، برای خواندن آن باید ابتدا بازش کنید. رمز ژنتیکی DNA شامل اطلاعاتی است که اگر خوانده شود و فعال گردد، پروتئین خاصی را تولید می‌کند.
تا زمانی که آستین پروتئینی کنار نرود و اطلاعات موجود در ژن آشکار نشود، DNA به صورت خاموش باقی میماند. در این حالت DNA مانند انباری از اطلاعات رمزگذاری شده است که در انتظار باز شدن به سر میبرد. میتوان DNA را یک لیست قطعات در نظر گرفت که اگر به آن فرمان داده شود، پروتئین میسازد و پروتئین ها نیز تمام ابعاد حیات را تنظیم و حفظ میکنند. وقتی این پروتئین کروموزوم مورد نظر را انتخاب کرد، پوشش بیرونی DNA را حذف کرده و کروموزوم را باز می کند. سپس پروتئینی دیگری یک توالی ژنی کامل را در درون کروموزوم تنظیم و آماده خواندن می کند. این را می توانید فصلی از یک کتاب در نظر بگیرید، از ابتدای توالی تا انتهای آن. وقتی آستین پروتئینی حذف شد و ژن مورد نظر آشکار و خوانده شد، همان پروتئین تنظیمی که مسئول خواندن ژن است، نوکلئیک اسید دیگری تحت عنوان ریبونوکلئیک اسید RNA را تولید می کند. اکنون ژن مورد نیاز بیان و یا فعال شده است. مولکول RNA از هسته سلول خارج می شود تا پروتئین جدیدی از روی رمز موجود در آن ساخته شود. به این ترتیب از یک نقشه خاموش به بیان فعال می رسیم. پروتئینی که از روی ژن ساخته می شود، اکنون می تواند به ساختن، برهم کنش، بازسازی، نگهداری و اثرگذاری روی بخش‌های مختلفی از حیات در درون و بیرون سلول بپردازد. در این شکل خلاصه ای از این فرایند را مشاهده می کنید. این شکل سیگنال اپیژنتیکی را نشان می دهد که وارد جایگاه گیرنده سلول شده است. وقتی پیک شیمیایی با غشای سلولی برهم کنش انجام داد، سیگنال دیگری در قالب یک پروتئین جدید به هسته سلول ارسال می شود تا یک توالی ژنی را انتخاب کند. تا این لحظه همچنان یک پوشش پروتئینی از ژن در برابر محیط بیرون محافظت می کند و برای اینکه ژن خوانده شود، باید این پوشش کنار برود. این شکل نشان می دهد که آستین پروتئینی موجود در اطراف توالی ژنی DNA چگونه باز می شود تا پروتئین دیگری به نام پروتئین تنظیمی بتواند ژن را در یک محل دقیق باز کند و بخواند. این شکل نشان می دهد که پروتئین تنظیمی چگونه مولکول دیگری به نام RNA را می سازد و این مولکول رونویسی و ترجمه مواد ژنی رمزگذاری شده را به پروتئین سازماندهی می کند. این شکل تولید پروتئین را نشان می دهد. مولکول RNA با استفاده از واحدهای سازنده پروتئین یعنی آمینو اسیدها پروتئین جدیدی را سرهم می کند. همانطور که معمار تمام اطلاعات لازم برای بنای سازه را از روی نقشه پیدا می کند، بدن نیز تمام دستورالعملهای مورد نیاز برای تولید مولکولهای پیچیده مورد نیاز برای حیاتش را از روی کروموزوم‌های DNA ما پیدا می کند. اما پیش از اینکه معمار بتواند نقشه را بخواند، لازم است ابتدا آن را از لوله مقوایی‌اش در بیاورد و باز کند. تا قبل از این کار، این نقشه تنها حکم اطلاعات نهفته‌ای را دارد که قرار است خوانده شود. سلول نیز همین گونه است. تا زمانی که غلاف پروتئینی ژن باز نشود و سلول توالی ژنی مورد نظر را انتخاب نکند، ژن هیچ فعالیتی ندارد. دانشمندان پیشتر بر این باور بودند که بدن برای ساخت مواد فقط به خود این اطلاعات نقشه نیاز دارد و به همین دلیل بیشتر آنها صرفاً روی این موضوع تمرکز کردند. آنان توجهی به این واقعیت نداشتند که کل آبشار اتفاقات از یک سیگنال خارج سلولی شروع می شود و همین سیگنال تعیین می کند که سلول کدام ژن‌ها را از کتابخانه‌اش بیرون آورده و می خواند. این سیگنال چنان که امروزه می‌دانیم عبارت است از افکار، انتخاب‌ها، رفتارها، تجربیات و احساسات. بنابراین میتوان گفت اگر بتوانید این مؤلفه ها را تغییر دهید، میتوانید بیان ژن‌هایتان را کنترل کنید. اپیژنتیک: ما انسان‌های فانی چگونه در نقش خدا ظاهر می‌شویم؟ اگر ژن‌ها تقدیر ما را رقم نمی‌زنند و اگر آنها شامل کتابخانه عظیمی از امکانها هستند که ما می‌توانیم آنها را از قفسه بیرون بیاوریم و بخوانیم، آنگاه سوال این است که ما چگونه می‌توانیم به این امکانها دسترسی پیدا کنیم؟ امکانهایی که می‌توانند اثر شگرفی بر سلامتی و تندرستی ما داشته باشند. آن پیرمردها در صومعه چنین دسترسی پیدا کرده بودند، اما چگونه؟ پاسخ این سوال در حوزه مطالعاتی جدیدی تحت عنوان اپیژنتیک نهفته است. واژه اپیژنتیک در لغت به معنای بالاتر از ژن است.
این واژه به کنترل ژن‌ها نه از درون DNA بلکه به واسطه پیام‌های خارج سلولی یا به عبارت دیگر پیام‌های محیطی اشاره می‌کند. این سیگنال‌ها باعث می‌شوند گروه متیل، یک کربن متصل به 3 اتم هیدروژن، به جایگاه خاصی از ژن وصل شود. این فرایند که متیلاسیون DNA نام دارد یکی از فرایندهای اصلی خاموش و روشن کردن ژن هاست. 2 فرایند دیگر تحت عنوان اصلاح کووالانسی هیستون و RNA غیر رمز کننده نیز می توانند ژن ها را خاموش و روشن کنند، اما جزئیات این فرایندها خارج از حوصله است. اپیژنتیک میگوید ما محکوم به ژن‌های ما نیستیم و تغییر آگاهی میتواند منجر به بروز تغییرات فیزیکی ساختاری و عملکردی در بدن انسان شود. ما به واسطه عوامل محیطی مختلفی که ژن‌هایمان را برنامه‌ریزی می‌کنند می‌توانیم برخی ژن‌ها را روشن و برخی را خاموش کنیم و به این ترتیب تقدیر ژنی خود را تغییر دهیم. برخی از این سیگنال‌ها از درون بدن می‌آیند، مانند احساسات و افکار، حالانکه برخی دیگر در اثر واکنش بدن به محیط بیرون ایجاد می‌شوند، مثلا آلودگی و نور خورشید. اپیژنتیک تمام این سیگنال‌های بیرونی را که به سلول می‌گویند چه کار کند و چه کار نکند بررسی می‌کند. هم منابعی که بیان ژن را فعال یا روشن می‌کنند، تنظیم افزایشی، و هم منابعی که بیان ژن را سرکوب یا خاموش می‌کنند، تنظیم کاهشی، در کانون توجه اپیژنتیک قرار دارند. علاوه بر این، اپیژنتیک به مکانیزم‌های انرژیایی می‌پردازد که فرآیندهای عملکردی سلول را به صورت لحظه به لحظه اصلاح می‌کنند. اپیژنتیک میگوید علیرغم اینکه رمز DNA هرگز تغییر نمی‌کند، اما امکان بروز هزاران ترکیب، توالی و الگوی متنوع در یک ژن واحد وجود دارد. درست همانطور که امکان ایجاد هزاران ترکیب، توالی و الگو در شبکه‌های عصبی مغز وجود دارد. اگر کل ژنوم انسان را در نظر بگیریم، میلیون‌ها دگرگونی اپیژنتیکی وجود دارد که حتی فکر کردن به آنها نیز برای دانشمندان دشوار است. در سال 2003 وقتی پروژه ژنوم انسان داشت به انتهای مسیرش نزدیک میشد، پروژه اپیژنوم انسان در اروپا آغاز شد. برخی از محققین میگویند اگر این پروژه کامل شود، پروژه ژنوم انسان مانند تکالیفی به نظر خواهد رسید که کودکان قرن 15 با چرتکه انجام میدادند. اگر دوباره از مدل نقشه برای توضیح مطلب کمک بگیریم، میتوان گفت که ما میتوانیم رنگ آن چیزی را که میسازیم، نوع مواد به کار رفته، مقیاس ساخت و حتی جایگاه و موقعیت سازه را نیز تغییر دهیم، یعنی بیشمار تغییر در آن ایجاد کنیم بدون اینکه لازم باشد خود نقشه را دستکاری کنیم. یکی از نمونه‌های بارز تأثیر اپیژنتیک دو قلوهای همسان هستند که DNA یکسانی دارند. اگر ایده جذم‌گرایی ژنتیکی را قبول کنیم و بپذیریم که تمام بیماری‌ها ژنتیکی هستند، آنگاه بیان ژن دو قلوهای همسان باید دقیقاً مانند هم باشد. با این وجود نمی‌توان گفت که این دو قلوها همیشه به بیماری‌های یکسانی مبتلا می‌شوند. گاهی یکی از آنها به یک بیماری ژنتیکی مبتلا می‌شود، حالانکه هیچ اثری از این بیماری را نمی‌توان در دیگری پیدا کرد. دو قلوها ژن‌های یکسانی دارند، اما نتایج مختلفی به دست می‌آورند. در اسپانیا تحقیقی انجام شد که این نکته را به خوبی نشان می‌دهد. محققین آزمایشگاه اپیژنتیک سرطان در مرکز ملی سرطان اسپانیا در شهر مادرید 40 دوقلوی همسان را در بازه سنی 3 تا 74 سال بررسی کردند. آنان متوجه شدند که دوقلوهای جوانتری که سبک زندگی مشابهی دارند و سالهای بیشتری را در کنار هم سپری می‌کنند، الگوهای اپیژنتیکی یکسانی دارند، حالانکه دوقلوهای مسن‌تر، خصوصاً آنهایی که سبک زندگی متفاوتی دارند و سالهای کمتری را در کنار هم سپری می‌کنند، الگوهای اپیژنتیکی بسیار متفاوتی دارند. برای مثال این محققین پی بردند که در دوقلوهای 50 ساله بیان ژن‌های متفاوت 4 برابر دوقلوهای 3 ساله است. دوقلوها با DNA یکسانی به دنیا آمده بودند، اما اگر سبک زندگیشان با هم فرق داشت، ژن‌های بسیار متفاوتی را بیان می‌کردند، خصوصاً با گذشت زمان. می‌توان گفت دوقلوهای مسن‌تر مانند کپی‌های یکسانی از یک کامپیوتر واحد هستند. نرم افزارهای ابتدایی این دو کامپیوتر نیز یکسان بوده است، اما به مرور زمان هر یک از آنها برنامه‌های نرم افزاری متفاوتی را دانلود کرده است.
در اینجا کامپیوتر DNA یکسان میماند، اما بسته به اینکه هر شخص چه نرم افزاری را دانلود کرده است، تنوع اپیژنتیکی، کار کامپیوتر و نحوه کارکرد آن میتواند بسیار متفاوت باشد. بنابراین وقتی ما به افکارمان فکر میکنیم و احساساتمان را تجربه میکنیم، بدنهایمان در قالب فرمول پیچیده‌ای از تغییرات و دگرگونی‌های زیستی واکنش نشان میدهند و هر تجربه دکمه تغییرات ژنتیکی واقعی را در درون سلول فشار میدهد. سرعت بروز این تغییرات میتواند حقیقتاً خیره کننده باشد. گروهی متشکل از 31 مرد که به سرطان پروستات کم خطر مبتلا بودند، ظرف تنها 3 ماه با رعایت یک رژیم غذایی جامع و سبک زندگی خاص توانستند بیان 48 ژن، عموماً ژن‌های مربوط به سرکوب تومور را افزایش و بیان 453 ژن، عموماً ژن‌های مربوط به ایجاد تومور را کاهش دهند. این تحقیق توسط دکتر دین اورنیش در دانشگاه کالیفرنیای شهر سان فرانسیسکو طراحی شده بود. این مردان در طی دوره تحقیق وزن، چربی شکمی، فشار خون و پروفایل لیپید خود را کاهش دادند. اورنیش میگوید در اینجا کاهش عوامل خطر و یا جلوگیری از وقوع اتفاقات ناخوشایند چندان مطرح نیست. این تغییرات آنقدر به سرعت اتفاق میافتند که برای دیدن فواید و مزایای آن لازم نیست سالها صبر کنید. از این هم جالبتر تعداد تغییرات اپیژنتیکی بود که طی یک دوره 6 ماهه در تحقیقی در کشور سوئد ایجاد شد. در این تحقیق 23 مرد سالم با اندکی اضافه وزن شرکت داشتند که در ابتدا سبک زندگی کم تحرکی داشتند، اما در این تحقیق 2 بار در هفته از دوچرخه ایستاده استفاده می‌کردند و به کلاس‌های هوازی می‌رفتند. محققین دانشگاه لند پی بردند که این مردان به صورت اپیژنتیکی 7000 ژن خود را تغییر داده بودند، یعنی حدود 30% کل ژن‌های موجود در تمام ژنوم انسان. این تغییرات اپیژنتیکی می‌تواند به فرزندان و نوه‌های ما نیز منتقل شود. اولین پژوهشگری که این مسئله را نشان داد، دکتر مایکل اسکینر، مدیر مرکز زیست شناسی تولید مثلی دانشگاه واشنگتن بود. اسکینر در سال 2005 در یکی از پژوهش‌هایش موش‌های باردار را در معرض مواد آفت‌کش قرار داد. 2 مورد از ژن‌های توله‌های نری که از این موش‌ها به دنیا آمدند دچار تغییرات اپیژنتیکی شده بود. تولید اسپرم آنها کاهش یافته بود و نرخ ناباروریشان افزایش پیدا کرده بود. این تغییرات در حدود 90% نرهای 4 نسل بعد نیز مشاهده می‌شد، با اینکه هیچ یک از این موش‌ها در معرض آفت‌کش قرار نگرفته بودند. با این وجود تجربه‌های ما در محیط بیرون تنها بخشی از ماجرا هستند. همانطور که آموختیم، معنایی که ما به این تجربیات نسبت می‌دهیم باعث بروز سلسله‌ای از واکنش‌های جسمی، ذهنی، عاطفی و شیمیایی می‌شود که ژن‌ها را فعال می‌کنند. درک و تفسیر ما از داده‌هایی که از طریق حواسمان آنها را به عنوان اطلاعات واقعی دریافت می‌کنیم، فارغ از این که این اطلاعات حقیقت داشته باشد یا نه، به همراه معنایی که به آنها نسبت می‌دهیم تغییرات زیستی قابل توجهی را در سطح ژنتیکی ایجاد می‌کند. به این ترتیب ژن‌های ما روابط و برهم‌کنش‌های پیچیده‌ای با آگاهیمان دارند. می‌توان گفت معنا پیوسته بر ساختارهای عصبی اثر می‌گذارد. ساختارهای عصبی در سطح میکروسکوپی بر کیستی ما تأثیر می‌گذارند و آن نیز به نوبه خود بر کیستی ما در سطح ماکروسکوپی اثر می‌گذارد. مطالعه اپیژنتیک سوال دیگری را نیز پیش می‌کشد. اگر در محیط بیرونی هیچ چیزی تغییر نکند چه خواهد شد؟ چه خواهد شد اگر هر روز همان کارهای همیشگی را با همان افراد همیشگی و دقیقاً در همان زمان همیشگی انجام بدهید؟ این کارها به همان تجربیات همیشگی می انجامند که آنها نیز همان عواطف همیشگی را تولید می کنند و این عواطف نیز به همان شیوه همیشگی به همین ژن‌های همیشگی سیگنال می دهند. می توان گفت تا زمانی که شما زندگیتان را از منظر گذشته‌تان نگاه کنید و در چارچوب همان معماری عصبی سابق و از همان مرتبه ذهنی سابق به شرایطتان واکنش نشان دهید، به سمت تقدیر ژنتیکی مشخص و از پیش تعیین شده‌ای خواهید رفت. علاوه بر این، باورهایی که شما در مورد خودتان و زندگیتان دارید و انتخاب‌هایی که در نتیجه این باورها شکل می‌گیرند، همان پیام‌های همیشگی را به همان ژن‌های همیشگی ارسال می‌کنند. سلول زمانی می‌تواند هزاران تغییر را در یک ژن پدید بیاورد و پروتئین‌های جدیدی را بیان کند و بدن شما را تغییر دهد که به شیوهی جدید و با اطلاعاتی جدید روشن شود. شاید شما نتوانید تمام مؤلفه‌های دنیای بیرونتان را تغییر دهید، اما قطعاً می‌توانید بسیاری از جنبه‌های دنیای درونتان را مدیریت کنید.
باورها، ادراکات و نحوه تعامل شما با محیط بیرون میتواند بر محیط درونی شما اثر بگذارد. محیط درونی شما نیز همچنان برای سلول محیط بیرونی محسوب می شود. این یعنی شما و نه بیولوژی از پیش برنامه‌ریزی شده تان کلید تقدیر ژنی‌تان را در دست دارید. نکته مهم این است که کلید مناسبی را پیدا کرده و قفل بالقوگی‌ها و امکان‌هایتان را با آن باز کنید. پس چرا ژن‌هایتان را همانطور که واقعاً هستند نمی‌بینید؟ فراهم کننده امکان، منابع بالقوگی نامحدود، سیستمی رمزی برای فرامین شخصی، ژن‌ها ابزارهای فوق‌العاده‌ای برای دگرگونی هستند. دگرگونی در لغت به معنای تغییر شکل است. استرس ما را در حالت بقا نگه می‌دارد. استرس یکی از اصلی ترین عوامل تغییرات اپیژنتیکی است، چون تعادل بدن را برهم می‌زند. استرس 3 نوع است: استرس فیزیکی، تروما، استرس شیمیایی، سموم و استرس عاطفی، ترس، نگرانی، احساس کم آوردن و غیره. هر یک از این 3 نوع استرس می تواند بیش از 1400 واکنش شیمیایی را آغاز و بیش از 30 نوع هورمون و انتقال دهنده عصبی را تولید کند. وقتی آبشار شیمیایی هورمون‌های استرس فعال شد، ذهن شما به واسطه سیستم عصبی خودمختار بر بدنتان اثر می‌گذارد و شما پیوند نهایی ذهن بدن را تجربه می‌کنید. جالب است که احساس استرس در ابتدا به منظور سازگاری ارگانیسم‌ها به وجود آمده بود. تمام ارگانیسم‌های موجود در طبیعت و از جمله انسان طوری برنامه‌ریزی شده‌اند که با فعال کردن واکنش استرس کوتاه مدت منابع مورد نیاز را برای موقعیت‌های اضطراری به دست بیاورند. اگر شما متوجه تهدیدی در محیط بیرونیتان شوید، واکنش ستیز و گریز در سیستم عصبی سمپاتیک شما که زیر مجموعه سیستم عصبی خودمختار است فعال می‌شود. ضربان قلب و فشار خونتان بالا می رود. عضلاتتان سفت می شوند و هورمون‌های مانند آدرنالین و کورتیزول در بدنتان آزاد می شوند تا شما را برای فرار و یا مواجهه با دشمن آماده کنند. اگر دسته‌ای گرگ وحشی گرسنه و یا گروهی جنگجوی خشن شما را دنبال کنند و شما بتوانید از دستشان فرار کنید، آنگاه همین که به جای امنی رسیدید، بدنتان دوباره به هومئوستازی، حالت عادی و متعادل بدن می رسد. بدن ما طوری طراحی شده است که در حالت بقا به این شیوه عمل کند. توازن بدن برای مدت کوتاهی و تا زمان رفع خطر به هم می‌خورد. دست کم قرار بوده است بدن این گونه عمل کند. عین همین اتفاق در دنیای مدرن نیز می‌افتد. البته معمولاً در محیطی که اندکی متفاوت است. اگر در حین رانندگی در بزرگراه ناگهان کسی وارد لاین شما شود، شما به مدت چند لحظه می‌ترسید. اما همین که متوجه شدید که حالتان خوب است و خطر تصادف رفع شده است، بدنتان به حالت عادی برمیگردد. مگر اینکه این اتفاقهای استرس‌زای بیشمار دیگری در همان روز برای شما افتاده باشد. اگر شما نیز مانند بیشتر مردم باشید، عمده اوقات رشته‌ای از اتفاقات جانکاه و ناراحت کننده باعث می شود که شما از هومئوستازی خارج و در واکنش ستیز و گریز گرفتار شوید. ممکن است انحراف خطرناک آن ماشین به لاین شما تنها اتفاق واقعا خطرناک آن روزتان باشد، اما ترافیک سنگین، فشار آماده شدن برای ارائه کنفرانس، جر و بحث با همسر، رسیدن موعد پرداخت اقساط، خراب شدن هارد دیسک کامپیوتر و دیدن یک تار موی سفید در آینه همگی باعث می شوند که هورمون‌های استرس به صورت تقریباً مداوم در بدن شما در گردش باشند. زمانی که شما در میان یادآوری تجربیات استرس‌زای گذشته و انتظار برای موقعیت‌های استرس‌زای آینده به سر میبرید، تمامی این استرس‌های کوتاه مدت تکراری روی هم جمع شده و به استرس دراز مدت تبدیل می‌شوند. به نسخه قرن 21 حالت بقا خوش آمدید. در حالت ستیز و گریز، انرژی حیاتی ما در اختیار بدن قرار می‌گیرد تا بتواند فرار کند و یا بجنگد. اما اگر شما مدام احساس تهدید کنید و هومئوستازی دوباره برقرار نشود، انرژی حیاتی در درون سیستم گم می‌شود. اگر انرژی به این صورت به مسیر دیگری هدایت شود، شما در محیط درونیتان انرژی کافی برای ترمیم و بازسازی سلول، پروژه‌های بلند مدت ساخت و ساز سلولی و شفای بدن نخواهید داشت. سلول ها خاموش می شوند، دیگر با هم ارتباط برقرار نمی کنند و خودخواه می شوند. اکنون زمان تعمیرات روتین هم نیست، چه برسد به ارتقا و بهبود. اکنون فقط زمان دفاع است. هر سلول فقط به فکر خودش است و در نتیجه اجتماع همیارانه سلول ها از بین می رود. سیستم های ایمنی و درون ریز به همراه سیستم های دیگر تضعیف می شوند. زیرژن های موجود در سلول های این سیستم ها در اثر فقدان سیگنال های اطلاعاتی خارج سلولی به خطر می افتند.
مانند این است که در کشوری زندگی کنیم که 98% منابع آن صرف دفاع می شود و هیچ بودجه‌ای به مدارس، کتابخانه‌ها، ساخت و ترمیم جاده‌ها، سیستم‌های ارتباطی، تولید غذا و غیره اختصاص نمی‌یابد. چاله‌های سطح جاده‌ها پر نمی‌شوند. مدارس دچار کمبود بودجه می‌شوند و در نتیجه دانش آموزان کمتر یاد می‌گیرند. برنامه‌های تأمین اجتماعی که برای کمک به فقرا و سالمندان در نظر گرفته شده اند تعطیل می‌شوند و غذایی برای سیر کردن شکم مردم پیدا نمی‌شود. پس جای تعجب ندارد که استرس دراز مدت را به دلهره، افسردگی، مشکلات گوارش، ضعف حافظه، بیخوابی، فشار خون بالا، بیماری قلبی، سکته، سرطان، زخم‌های مختلف، آرتروز روماتیسمی، سرماخوردگی، آنفلوانزا، پیری زودرس، آلرژی، درد، خستگی مزمن، ناباروری، ناتوانی جنسی، آسم، مشکلات هورمونی، ضایعات پوستی، ریزش مو، اسپاسم‌های عضلانی، دیابت و بسیاری بیماری‌های دیگر که همه‌شان در نتیجه تغییرات اپیژنتیکی ایجاد می‌شوند ربط دادند. هیچ ارگانیسمی در طبیعت وجود ندارد که تحمل اثرات استرس دراز مدت را داشته باشد. تحقیقات متعدد نشان می‌دهند که در حالت‌های اضطراری دستورالعمل‌های اپیژنتیکی شفابخش بدن خاموش می‌شوند. برای مثال محققین مرکز پزشکی دانشگاه دولتی اوهایو کشف کردند که استرس بر بیش از 170 ژن اثر می‌گذارد و از این بین 100 ژن را به طور کامل خاموش می‌کند. از جمله ژن‌های زیادی که به طور مستقیم در تولید پروتئین‌های مورد نیاز برای بهبود زخم نقش دارند. محققین میگویند زخم‌های بیمارانی که دچار استرس هستند 40% دیرتر بهبود پیدا می‌کند و استرس باعث می‌شود تعادل ژنومی انسان به سمت ژن‌هایی برود که پروتئین‌های مربوط به توقف چرخه سلولی، مرگ و التهاب را رمز می‌کنند. در یکی دیگر از پژوهش‌ها ژن‌های 100 شهروند اهل دیترویت مورد بررسی قرار گرفت و در این بین بر روی 23 سوژه تمرکز شد که به اختلال استرس پس از سانحه مبتلا بودند. تغییرات اپیژنتیکی این افراد 6 تا 7 برابر بیشتر از بقیه بود و بیشتر این تغییرات باعث تضعیف سیستم ایمنی می‌شدند. محققین انستیتوی ایدز UCLA کشف کردند که HIV در بیماران مبتلا به استرس سریعتر گسترش می‌یابد. علاوه بر این مشخص شد که هرچه سطح استرس بیمار بالاتر باشد، کمتر به داروهای ضد رتروویروسی پاسخ خواهند داد. این داروها در بیمارانی که نسبتاً آرام بودند 4 برابر بهتر از بیمارانی عمل می‌کردند که فشار خون، رطوبت پوست و ضربان قلب حالت استراحتشان نشان می‌داد که دچار استرس هستند. بر اساس این یافته‌ها محققین به این نتیجه رسیدند که سیستم عصبی مستقیماً بر روی تکثیر ویروس‌ها تأثیر می‌گذارد. با اینکه واکنش ستیز و گریز در ابتدا سیستم بسیار مفیدی بود چون انسان‌های اولیه را زنده نگه می‌داشت، اما روشن است که هر قدر سیستم بقا بیشتر فعالیت کند بدن شما بیشتر مجبور می‌شود منابع مورد نیاز برای سلامتیش را در اختیار آن قرار دهد و امروزه این سیستم مضر محسوب می‌شود. میراث عواطف منفی. ما همراه با تولید هورمون‌های استرس عواطف منفی اعتیادآور بسیاری ایجاد می‌کنیم، از جمله خشم، خصومت، پرخاش، رقابت، تنفر، ناراحتی، ترس، دلهره، حسادت، ناامنی، احساس گناه، شرم، اندوه، افسردگی، ناامیدی، ناتوانی و غیره. زمانی که ما فکرمان را به خاطرات تلخ گذشته معطوف می‌کنیم و یا تحقق یک آینده ترسناک را تجسم می‌نماییم و به هیچ چیز دیگری توجه نمی‌کنیم، با این کار باعث می‌شویم که بدن ما نتواند دوباره به هومئوستازی برسد. ما می‌توانیم فقط با فکر کردن واکنش استرس را فعال کنیم. اگر آن را روشن کنیم و سپس نتوانیم آن را خاموش نماییم، بدون شک در مسیر ابتلا به بیماری و ناخوشی، چه سرماخوردگی باشد و چه سرطان، قرار خواهیم گرفت. زیرا ژن‌های زیادی به صورت دومینووار دچار تنظیم کاهشی می‌شوند تا اینکه بالاخره تقدیر ژنتیکی ما تحقق پیدا می‌کند. برای مثال اگر ما منتظر وقوع داستان مشخصی در آینده باشیم و حتی برای یک لحظه هم بتوانیم صرفاً روی آن تمرکز کنیم و تمام چیزهای دیگر را نادیده بگیریم، آنگاه بدنمان از نظر فیزیولوژیکی دچار تغییر شده و خود را برای این رویداد آینده آماده خواهد کرد. اکنون بدن در لحظه حال دارد آن آینده مشخص را زندگی می کند.
در نتیجه این پدیده فرایند شرطی شدن وارد عمل شده و سیستم عصبی خودمختار را فعال می‌کند. این سیستم نیز به نوبه خود به صورت خودکار مواد شیمیایی استرس را تولید می‌کند و به این ترتیب پیوند ذهن بدن علیه ما وارد عمل می‌شود. وقتی چون این شد ما 3 مورد از مؤلفه‌های اثر دارونما را همزمان در خودمان پدید خواهیم آورد. اولا بدنمان را نسبت به هجوم مواد شیمیایی فوق کلیوی شرطی خواهیم کرد تا انرژی بدنمان افزایش پیدا کند. اگر بتوانیم شخص، چیز یا تجربه‌ای را در مکان و زمان خاصی در واقعیت بیرونی به وضعیت شیمیایی درونیمان ربط بدهیم، بدنمان شرطی می شود و فقط با فکر کردن به آن محرک واکنش استرس را فعال می کند. به مرور زمان ما خواهیم توانست بدنمان را شرطی کنیم تا فقط با فکر کردن به یک تجربه احتمالی با کسی و چیزی در زمان و مکان خاصی وارد ذهنیت مربوط به آن حالت عاطفی برانگیخته شود. اگر بتوانیم نتایج آینده را بر اساس تجربیات گذشته پیش بینی کنیم و اگر رویدادی از نظر عاطفی برای ما ملموس باشد، آنگاه انتظار کشیدن برای وقوع آن رویداد فیزیولوژی بدن را تغییر خواهد داد. اگر به رفتارها و تجربیاتمان معنا ببخشیم، آنگاه داریم نیت آگاهانه من را با آن نتیجه همراه می‌کنیم. در نتیجه بدنمان بر اساس چیزهایی که فکر می‌کنیم در مورد واقعیت و خودمان می‌دانیم تغییر نخواهد کرد. شاید تصور کنید که استرستان موجه و بجاست، اما این هیچ اهمیتی ندارد، چون در هر حال استرس هیچگاه اثر مفیدی بر بدن نخواهد گذاشت. بدن شما تصور می کند که شیری دنبالش کرده است، روی لبه یک پرتگاه وحشتناک ایستاده است و یا دارد با دسته‌ای حیوان درنده می جنگد. در ادامه چند نمونه تحقیق علمی را مطرح خواهم کرد که نشان می دهند استرس چه تأثیری روی بدن ما می گذارد. محققین کالج پزشکی دانشگاه دولتی اوهایو نشان دادند که عواطف استرس زا سبب بروز واکنش‌های هورمونی و ژنتیکی می‌شود. آنها به این منظور بررسی کردند که استرس چه تأثیری بر سرعت بهبودی زخم‌های جزئی پوست می‌گذارد و این یکی از شاخص‌های مهم فعالسازی ژن هاست. آنها با استفاده از بادکش روی بدن گروهی متشکل از 42 زن و شوهر تابلهای کوچکی ایجاد کردند و سپس به مدت 3 هفته مقدار 3 پروتئین دخیل در بهبود زخم را در بدن آنها اندازه‌گیری نمودند. ابتدا برای اندازه‌گیری مبنا از این زوجها خواسته شد که به مدت نیم ساعت بحثی عادی با هم داشته باشند. سپس از آنها خواسته شد که در مورد یکی از دعواهای قبلیشان حرف بزنند. محققین پی بردند که پس از بحث در مورد مشاجرات قبلی مقدار پروتئین‌های مرتبط با بهبودی زخم تا حدودی سرکوب می شود، به این معنا که بیان ژن‌ها کاهش پیدا می کند. اگر بحث میان زوجها به دعوا و مشاجره می رسید و کار به طعنه و تشر، عیبجویی و تحقیر کشیده می شد، بیان این پروتئین‌ها شدیدتر از قبل حدود 40% کاهش می یافت. تحقیقات همچنین عکس این قضیه را نیز تأیید کرده است، اینکه کاهش استرس به واسطه عواطف مثبت منجر به بروز تغییرات اپیژنتیکی و افزایش سلامتی می شود. محققین انستیتوی پزشکی ذهن بدن بنسون هنری در بیمارستان عمومی ماساچوست شهر بوستون در 2 تحقیق مهم به بررسی اثرات مراقبه که تأثیر آن در ایجاد آرامش و حالتهای سرورآمیز بر کسی پوشیده نیست بر روی بیان ژن پرداختند. در تحقیق اول که در سال 2008 انجام شد، 20 داوطلب به مدت 8 هفته در زمینه فعالیت‌های مختلف حوزه ذهن بدن از جمله انواع مختلفی از مراقبه، یوگا و دعا آموزش دیدند. فعالیت‌هایی که گفته می‌شد باعث ایجاد واکنش ریلکسیشن می‌شود، حالتی فیزیولوژیکی استراحت عمیقی که در فصل 2 در مورد آن حرف زدیم. محققین همچنین 19 نفر دیگر را نیز تحت نظر گرفتند که از مدت‌ها پیش به صورت روزمره همین تکنیک‌ها را پیاده می‌کردند. در پایان مدت تحقیق در بدن افراد مبتدی بیان 1561 ژن تغییر کرده بود، بیان 874 ژن مربوط به سلامتی افزایش و بیان 687 ژن مربوط به استرس کاهش یافته بود و همچنین فشار خون، ضربان قلب و نرخ تنفس آنها نیز کاهش پیدا کرده بود. در حالی که افراد با تجربه 2209 ژن جدید را بیان کرده بودند. بیشتر تغییرات ژنتیکی به بهبود واکنش بدن به استرس روانی مزمن مربوط می‌شد. در تحقیق دوم که در سال 2013 انجام شد، کاشف به عمل آمد که ایجاد واکنش ریلکسیشن هم در افراد مبتدی و هم در افراد با تجربه تنها طی یک جلسه مراقبه بیان ژن را تغییر می‌دهد و همانطور که پیداست در اینجا نیز با تجربه ها فواید بیشتری به دست آورده بودند.
ژن‌هایی که بیانشان افزایش یافته بود در عملکردهای ایمنی، متابولیسم انرژی و ترشح انسولین دخیل بودند، حالانکه ژن‌هایی که بیانشان کاهش یافته بود در التهاب و استرس دخالت داشتند. این نوع پژوهش‌ها نشان می‌دهند که انسان با چه سرعتی می‌تواند ژن‌هایش را تغییر بدهد و به همین دلیل است که واکنش دارونما می‌تواند ظرف چند لحظه تغییرات فیزیکی ایجاد کند. من و همکارانم در کارگاه‌های مختلف در سراسر دنیا شاهد بوده‌ایم که تنها با یک جلسه مراقبه تغییرات فوری و قابل توجهی در سلامتی شرکت کنندگان پدید آمده است. آنها فقط با فکر کردن خود را دگرگون کرده و ژن‌های جدید را به شیوه‌های جدیدی فعال می‌کردند. به زودی با برخی از این افراد آشنا خواهید شد. اگر ما در حالت بقا زندگی کنیم و واکنش استرسمان همیشه روشن باشد، تنها می‌توانیم روی 3 چیز تمرکز کنیم: جسممان، آیا حالم خوب است؟ محیط، کجا امن است؟ و زمان، این تهدید تا کی متوجه من خواهد بود؟ تمرکز مداوم روی این 3 مقوله باعث می شود معنویت، هوشیاری و ذهن آگاهی ما کاهش پیدا کند، زیرا این کار باعث می شود ما در خودمان غرق شویم و روی بدنمان تمرکز کنیم، به اشیای مادی توجه کنیم، مثلا اینکه چه چیزهایی داریم، در کجا زندگی می کنیم، چقدر پول داریم و غیره، و درگیر تمام مشکلاتی شویم که در دنیای بیرون تجربه می کنیم. این نوع تمرکز باعث می شود ما بیش از حد درگیر مقوله زمان شویم و همیشه بر اساس تجربیات آسیبزای گذشته ما در انتظار بدترین حالت ممکن به سر ببریم، زیرا هرگز وقت کافی نداریم و همیشه همه چیز وقت زیادی می طلبد. پس می توان گفت که وقتی هورمون‌های استرس سلول‌های بدن ما را خودخواه کرده و ما را زنده نگه می دارند، همزمان نفس ما را نیز خودخواه‌تر می کنند و باعث می شوند ما به انسان‌های مادی‌گرا تبدیل شویم و واقعیت را با حواسمان تعریف کنیم. این باعث می شود که ما احساس کنیم از تمام امکانهای جدید جدا شدیم، زیرا اگر ما هرگز از حالت اضطراری مزمن خارج نشویم، ذهنیت اول، خودم حاکم بر تفکر ما قوی‌تر و پایدارتر می شود و باعث می شود ما به بی‌بندوباری، خودخواهی و خودپسندی دچار شویم. در نهایت خود به مثابه بدنی تعریف می شود که در محیط و در زمان زندگی می کند. همانطور که دیدید و میدانید، واقعیت این است که شما به واسطه افکار، انتخاب‌ها، رفتارها، تجربیات و عواطفتان تا حدودی کنترل مهندسی ژن‌هایتان را در دست دارید. دوروتی در جادوگر شهر اوز از ابتدا قدرت مورد نظرش را داشت، اما از آن بیخبر بود. شما نیز مانند دوروتی قدرتی دارید که شاید پیشتر نمیدانستید از آن شماست، کلیدی که میتواند شما را از بند محدودیت‌های بیان ژنتیکیتان رها کند.